سناریوی زندگی من لحظه به لحظهش مبارزه است. مبارزه خیلی محترم و اشک در خفا و خنده بلند. یه ذره کار بگیریم با کیو بگیرم؟ کار کنیم. کار و دوربینت خاکی میشه. اب نداره. من فرزانه اسدی هستم، متولد 1342. زادگاه من مشهد. ما کلا 4 تا بچه بودیم، 2 تا برادر، 2 تا خواهر. خونه پدرم اینا چون خیلی بزرگ بود، مشقامو سر درخت گیلاس می نوشتم. مثلا من آروم نبودم کلا. یه قدم میشه پله‌ای که مثلا از رو ایوون بعد میرفتی پایین، من پله پایین نمیرفتم. من نرده رو میگرفتم، سر میخوردم میرفتم. میخواست لباس مهمونی باشه، میخواست لباس عادی باشه، هیچ تفاوتی نداشت. خانواده من خب یه خانواده همشون چادری بودن، ولی من دختری در توی یک چنین خانواده رکورددار استان خراسان بودم در پرش ارتفاع. 1-2 مرتبه تلویزیون من نشون میداد. پدر بزرگم هیچ وقت یادم نمیشه که نشسته میگه آقای دختره رو نگاه کن با شورتک داره میپره. دختر من بودم. تا روزی که برای اولین بازی‌های المپیک در سال 2537 اولین بازی المپیک بود در تهران. هیچ وقت یادم نمیشه دبیر مال ورزش من خانم خوزین بود و ایشون گفت من باید اجازه تو رو بگیرم، شما به عنوان رکورددار در پرش ارتفاع بایستی بیای تهران. و من به دبیرم گفتم خانواده من نمیدونن من میام اینجا دارم مسابقه میدم، چون لباسامو تو کیفم قایم میکردم از ترسم یا زیر لباسم میپوشیدم. و تازه مامان من دختر من سر کونه لخت تو استادیوم، آبرو حیثیت ما رفته. بیچی بعد از اینکه خانم خوزین رفت کتک سیری خوردم. من خیلی ناراحت بودم و خیلی گریه میکردم. اون زمان این گریه که میگم جوری که بالیشتم خیس بود، ولی نمیتونستم بروز بدم توی خانواده چون من خطاکار بودم. آبرو رو برده بودم به دلیل اینکه رفته بودم مسابقات. فقط اینجا پاشو من یه خورده حرکت دادم و 2 نقطه دیگر شد، ولی خودش کامل همی بود. اینم زنه ولی یه پاشو شکوندم. خاک بر سرش. من از 8 سالگی خواستگار داشتم. با یه چادر سرم میکردم، با سینی چای میرفتم تو اتاق. یه روز صبح میخواستم برم مدرسه، رفتم دم اتاق خواب مادرم، گفتم که من اگه قرار کسی بیا صحبت کنه من وایسم صحبت بکنم یا ببینمش. گفت چه غلطو کردی، برو مدرسه. و ایشون درست از زمانی که حرف زدن تا منو نشوندن سر سفره عقل 1 هفته، 0 تا 100ش. اما من خیلی راحت میگم بار 4 این آخونده که هی میخون خطبه رو بازم من بله نگفتم. یکی او وسط گفت بله. یه دختر 15 ساله راهی یه زندگی شد و من 18 سال نداشتم اولین زایمانم انجام دادم. نزدیک 20 سالم بود دومین زایمان داشتم و 23 سال و اندی بود سومین زایمان داشتم. یک سوالی که یه وقتایی پیش میاد برای خیلیا که تو نخواستی و هیچ وقت دوست نداشتی، چجوری که 3 تا بچه داری؟ گفتم بلد نبودم. تنها چیزی که بلد بودم اینه که در اتاقمون قفل کنم. امروز اگه میگه کودک همسری
یکیش منم. این سنگ پاکش توی حمام خیلی ازش استفاده میکنیم، ولی من با این فرشته‌های سوختم و آدمای سوخته، مخصوصا زنان سوخته جامعه‌مو تعریف میکنم و فقط هم روی این الماسه کار میکنه، یعنی صفحه فیبری میسوزه. من یه زندگی نسبتا خوبی داشتم، ولی زندگی که سطحیاتش ایدئالیست بود، اما بنیاد جالبی نبودش، چون من دیدگاه و تفکرم هر چقدر میرفتم جلو متفاوت بود، با وجودی که آدم تحصیل کرده بود، ولی نگاه سنتی دیگه. گفته بود که ایشون متوجه باشه که اول از همه خانم خونه است، مادر بچه هاست، تشویقش نکنید به کار کردن. که اتفاقا یکی دوتا از یه اساتید مطرح ما اینا من خبر نداشتم، بعدا متوجه شدم که گفته بودن که پاپیچ این نشو، این فرق داره با بقیه، اگه خیلی پاپیچش بشه 3 راه حل بیشتر نداره، یا دیوونه میشه یا خودکشی میکنه یا همین که زندگیت رها میکنه. گوشی که هیچ وقت گوش نمیده، میخواست گوش بده، وضعش این نبود. بعد من گوشه اون خونه هم که زندگی میکردم دیگه شروع کرده بودم، یه سیر آورده بودم که گرد خاک میکردم و گرد خاکی که انجام میدادم اون زمان فیوزای برق ما از این سرامیکیا پیچیا بود که باز میکردم، مثلا میدیدم یه دفعه برق رفته، نگو اون فیوز رو باز کرده بود برای که من کار نکنم. شباهت سنگ و آدمان چیه؟ بسیار سوال ویژه‌ای شما کردید، اما من فکر میکنم درصد بالایی از به ظاهر آدم ها فقط کلمه سنگ رو به خودشون را میبرن، چون اون عواطف و لطافت ها و پوسته های بسیار حسی و فلسفی ذات واقعی سنگ رو ندارن. من خیلی زمان بودش که میخواستم فاصله بگیرم، خیلی چند سالی بود، اما این 3 تا جوجه من کوچیک بودن. زمانی که به صورت خیلی قاطع دیگه تکون زدم خودم و این بودش که دیگه پسر من تازه شده بود 18 سالش و کوچیک من 12 سال و اندیش بود و قبلش هم خیلی بچه ها برام چون مهم بودن این احترام رو براشون گذاشتم، بهشون گفتم، اول به اونا گفتم من احتمال زیاد تا چند روز دیگه برای همیشه میرم. یه 8:30 شب استارت زندگیمو زدم، زندگی دوباره با همه جسارت ممکنه، بدون هیچ گونه ساپورت مالی اومدم. اون موقع تازه اومده بودم این کار که یه بیابون برهوتی بیش نبود و من حتی ماشینم هم گذاشتم، با یه آژانس اومدم اینجا. درست بعد از یه هفته 3 تا بچه‌های من بدتر از خود من اینا اومدن پشت در کار. شبا اینجا میخوابیدیم، صبح من باید اینا رو میبردم مدرسه شون، روزی 4 بار میرفتم تهران میومدم. یعنی یه دختری از یه خانواده بسیار غنی و جوری که پدر من یه خونه در پل رومی تهران داشت برای اوقات فراغتشون، مبله،
اما حاضر نشدم برای اینکه به من فشار بیاد و برگردم تو اون زندگی طی گفتار خودشون و تحمیل‌های خودشون. حاضر نبودن که کلید خونه‌شون رو به من بدن و من ایستادم. چی شد رفتی سراغ مجسمه سازی؟ این گرایش رو اونم از جزء مواردی بودش که از اول داشتم، چون همونجور که میرفتم روی درخت گیلاس حک میکردم. با کاردای میوه خوری مامان من اکثر اینا سراش کج و موج شده بود، سر اونم کتک خوردم. این چوبای سوخته کنار ساحله، این جزء همون خوراکای منه که با کارد میوه خوری اینو ازش متولد شده. این همون چوب سوخته است. من دوباره زندگیشو بهش یه بخششو برگردوندم. من رشتم گرافیک بود، خوردم به انقلاب فرهنگی و بخش حجم ما توی اواسط 74 اینا بود باز شد، تک و توک شده بود تو دانشکده هنری زیبا. اون مقطع من برای انجیو مجسمه سازان ایران فعالیت میکردم و سال 72 بود این فعالیت ها انجام میدادم که سال 77 انجیو رو به ثبت رسمی رسوندم و خودم جزو هم هیئت مدیره و اعضای مؤسس بودم و طی 15 سالم مدیرش بودم، مدیر مسئولش بودم. اولا از همه فکر میکنم این جناب آقای فرزانه اسدی رو شما بگیرید، خیلی این واجبه، چون من یه دچار بحران هویتی بودم و دیگه با این تاییدیه کامل شد، دیگه مشخص شد الان جنسیتم چیه. جرقه سنگ اونجای خورد که یه روزی یه کلوخ سنگی رو اینو کنار جوب بود، نزدیک یک سطل آشغالی بود، اینو ورش داشتم و اومدم رو اون کار کردم به عنوان اینی که بخوام یه تست بگیرم رو این متریالم. این استارت جرقه اینجوری خورد، خیلی حس عجیبی نسبت بهش پیدا کرده بودم. بعد با قلم چکش کار کردم من و شروع قصه هم نمیتونم بگم که با سنگ بود، نه با چوب بود، با گچ بود، ولی جرقه سنگ که خورد دیگه بیداد بود. در سال 1379 اولین سمپوزیوم بودش که شرکت میکردم خارج از کشور. من خواسته بودم که این سنگ این ارتفاع این قد باشه، ایده و طرحم و اینا رو ارائه داده بودم. یک آقایی به اسم وجدی مراد بود که امضاش هم فکر کنم پای اینا هستش. من نمی‌دونستم ایشون سمتش چیه و یه مستر ربی بود که مستر ربی از اینکه یه زنی ایرانی میخوادش یه چنین کاری انجام بده، ارتفاع 3.5 متر یا خود وجدی مراد، گفتم حالا میخوای تو کار کنی، حالا که اومدی یه کار انقدی بکن. آقا جون من اون کاری که میخوام. واقعیتش اینه که خنده هاشون خیلی به نظرم جوک بود و خیلی من اذیت میکرد. روز سوم که گفتم این بلیت منو اوکی کنیم من برگردم کشورم، اونجا کار دارم، دیگه خود به خودشون اومدن. بازم یه آقای وجدی مراد نگو که ایشون ضمن این که مسئول اون سمپوزیوم بود، شهردار وقت اون زمانم بود و منو سوار کرد برد جایی که کپای سنگو از کارگاه ایتالیا آورده بودن. گفت ببین ما سنگ تو آوردیم ولی بازم من دارم میگم تو بیا کار کوچیک بکن. یعنی اصلا این بک‌گراند ذهنی رو نداشت که من ممکنه که این چنین حجمی رو بتونم پیاده. انقدر که به انفجار اومده بود، چون من وقتایی که خیلی به انفجار میاد و خیلی ناراحتم، شاید بهترین کارهای من متولد شد و من ظرف 15 روز اون کار تموم کرد و یک هنرمند روسی بود اون 12 روزه تموم کرد بود. ما دوتا رو برای جذب به عنوان سرمایه به کشور خودشون که
از من و اون دعوت شد که ما بریم برای همیشه پاریس زندگی کنیم با همه جور امکانات بسیار پرفکت و ایدئال. من نرفتم. پشتبندش تو کره جنوبی کار کردم، تندیس بلورینش اونجاست، گرانیت کار کردم 4 متر. اونجا منو خواستم بمونم. شروع باز کار من باورشون نمیشد. شهر عالیه بیروت من کار کردم، 3.5 متر ارتفاع با مرمر دمشقی. اونجا منو خواستم بمونم. ژاپن خواست بمونم، تو ایتالیا خواستن بمونم. به شخصه یه طرف خوشحالم تو خاکم هستم، اما در یک دوره هستم که نمیتونی خودتو تعریف کنی، که اینجا من بودساز هستم و کارمو خورد میکنن، یکی تحریک میشه با تیک سنگ من، تو بازیافت ها باید کارمو ببینم و اصلا موندم. شما یک کلمه ای رو بهش بر میخوری، سنگ، یه جنسیت سرده، ولی شما داشته باش که یه جنسی سرد تبدیل به یه جسمی گرم بکنی، برهنش میکنی، اضافاتش میریزی پای. این جزء استثنایی ترین متریال هست که تو فقط باید خیلی با قدرت دید اون تفکر و ایدت رو اوریانش کنی، اضافات اینو برداری، اون متولد شه در دست تو. اون زمانی که این متولد میشه نمیتونی اینجور اینو بیا وصفش بکنی. اینجا میز کارهای کوچیک منه که من این ابزار کارم ابزار کوچیکه، یعنی شما میتونید از ریزترین کار که اینه، یه پورترس، بینیش ببینین چقدر، مثلا این کف دریاست، این پایین شکسته برای سر زد و کلن میخوام راحت اینو بگم که هیچ محدودیتی وجود نداره. مطلب مهم به اعتقاد من اینه که شما هر فردی میخواد باشه، زن و مردم نداره، اینها اون جوشش درونشون و اون پیلوت که در درونشون روشنه، اگر بتونن رو خودشون کار کنن و اینو پیدا بکنن، اینو باید شعله‌ش رو بیشتر کنن و متبلورش کنن و گرماشو ببخشن به دیگران. حالا این گرمای درون اینها، تفکر اینها و شعله درون اینها خلاصه میشه به اون نوع قلم در دست اینها. اون طغیان درون تو، کوه آتشفشان درونت موقع که به جوش میاد، مذابه های اون ریزشش روی کاغذ، ریزشش رو سنگ، ریزشش روی ژیپسه. من 2 چیزی خیلی حال من جا میاره، در واقع 3 چیز. 1 کارمه، 2 مسافرته، 1 هم رفتن تو دل معادن. یه وقتایی میبینیم 3 صبح را میفتم سمت یک معدنی که صبح اول وقت معدن باشم. چی شد رفتی معدن؟ تو کپای بزرگ میرم معدن میرم دیگه. یک زمانی من میرم معدن خرید که دیگه رفته بودم رو احجام بزرگ. معدندار خوبمون آقای حسین کریمی که اینا هم همون طرف تکاب و اونجا هستن دیگه، پدرش خدا بیامرزش، یه بار میاد این حسین به باباش میگه تو که اینقدر ادعاد میشه شاگرد اربابی، آخه ارباب کسی بوده که سنگ رو شناسونده، شاگرد ارباب هستی، تا حالا دیدی یه زن تنهایی بتونه؟ گفته برو بچه سر به سر من نذار، با اون لهجه کردی.
آخر یه شب ساعت 11 گذشته بود، دیدم یه آقای زنگ زد، گفت اصلا غیر ممکنه یک زن جرأت کنه بیاد لابلای کوپایا. گفتم اتفاقا من سنگ لازم دارم و من میام. که من رفتم اتفاقا دیدم پنجره این اتاق معدن نشسته بود، میگفت ببینین کی آمده اینجا راه رو گم کرده. و گفت نکنه تو اسدی؟ گفتم آره. اون موقع به من یه سنگ 4 متر ارتفاع به من پشت کوه قایم کرده بود. گفت یه سنگ سفید سلامت برام بیا بهت بدم. که اینو که داد به من، اون بیشترین کار با قلم چکشه. و اینجا جا داره اینو بگم که خیلی جای تأسفه. من رو باورهای خودم این کارم که مادر فرزنده، در واقع زن و پرنده است، بر اساس اون نگاه مادر شهید کار کرده بودم و اینها، اینو اهدا کردم به شهر اهواز. آقای حیدری امام جمعه معروف ایشون کار من آورد پایین. تا الانم که من دارم باشون صحبت میکنم کار منو به من ندادن. گفتن این کار موقعی که آدم میبینه یاد این خانم میفته، تحریک میشه. یعنی من سنگی که 17 تن وزنشه رو دکل جرثقیل روی سکو بردم نصب کردم. این تحریک میشه با این، به جای که تشویق بکنه. هر دو ته داره ولی ته اون یه ته چندش آوره، میدونی؟ و چی باید بگم؟ همون فرهنگ های غریبه وانفسای کهنه است که اکسیده شده. من الان میرم معدن مشکل دارم، میرم تو کارخونه مسئله دارم. من یه زنم دیگه. بعد یه وقتایی مثلا میگه آره بابا میشه، چرا نمیشه؟ زن نیست دیگه، قد سنگ کار کرده شده مرد. میدونید متاسفیم، فقط متاسفیم. من هر چقدر بیشتر سنگ کار کردم، حساستر، ظریفتر، نکته سنجتر، لطیفتر شدم که زمختر نشد. و اینکه خوشحال هستم از اینکه تمام این ترکش های اجتماعی محیطی باعث نشد که من دست از کارم بکشم. بیشتر مقاومت نشون دادم و بیشتر کار کردم. اوکی؟